یک کشاورزی توی یک روستای کوچیک در حالی که داشت کارهای مزرعه رو میکرد متوجه میشه یه چاله‌ای پیدا کرده. اون زمین رو به خوبی میشناخت، میدونست خودش این چاله رو نکنده. خیلی اهمیت نمیده، میره به کاراش میرسه. چند ساعت بعد برمیگرده، میبینه همون چاله‌ای که پیدا کرده بود الان پر شده. خب این خیلی چیز عجیبی بود. میره نیروهای پلیس رو خبر میکنه. نیروهای پلیس میرسن، چاله رو میکنن و طولی نمیکشه که به یک جسد میرسن. جسد متعلق به یک مرد بود. نیروهای پلیس واقعا وحشت کرده بودن. نه به خاطر پیدا شدن جسد یک مرد توی یک چاله، به خاطر اینکه وضعیت جسد خیلی افتضاح بود. این مرد دستاشو گذاشته بود روی سرش و وقتی دستاشو برمیدارن میبینن سرش کامل از هم شکافته. مشخص بود با یک شیء تیز به سرش ضربه وارد شده و گفتیم توی یک مزرعه نیروی پلیس یک جسد کشف میکنه. اما بریم تا اطلاعات و دیتیلز بیشتری راجع به این اتفاق بهتون بدم. قبلش یادتون باشه که اگر محتوای جنایی دوست دارید سابسکرایب کنید و به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید، چون تمامی پرونده ها در این چنل فقط و فقط ترو کرایم. سفر کنیم به آمریکا سال 1971. یه آقای کشاورزی در حال کار بود. این آقا صاحب اون زمین نبود، از کارگرهایی بود که اونجا کار میکرد و این مزرعه هلو بود. ما توی کالیفرنیا هستیم، یک شهر واقعا کوچیکی به نام یوبا. همینجوری که مشغول کار بود میبینه یه حفره مشکوک و تازه‌ای توی یکی از باغا به وجود اومده. خب گفتیم خودشون زمین‌ها رو خیلی خوب میشناخت و میدونست که قطعاً کار خودش نبوده که این چاله رو به وجود آورده. اما خیلی اهمیت نمیده، میگه خب حالا یه چاله است دیگه، حالا چیز عجیبی نیستش که. میره مشغول کار میشه و بعد از چند ساعت وقتی دوباره به اون لوکیشن برمیگرده میبینه در کمال تعجب چاله پر شده. خب حالا دیگه صحنه خیلی صحنه عجیبی بود. چاله که خودش پر نمیشه. میره نیروهای پلیس رو خبر میکنه، نیروهای پلیس میان اون چاله رو میکنن و طولی نمیکشه که به جسد یک مرد میرسن. مردی که کامل سرش از هم باز شده بود. توی جستجوهای بیشتر نیروی پلیس تو جیب جسد اون مرد یک شعری پیدا میکنن که متن این شعر مربوط به همجنسگرایی بود. قتل به عنوان یک جنایت جنسی طبقه بندی شد. با این حال پزشکی قانونی اصلاً دنبال علائم تجاوز توی این جسد نمیگرده. وقتی جسد رو میبرن پزشکی قانونی یک معاینه کاملاً سطحی انجام میده، یه چیزی که فقط از سر خودش کار رو باز کنه. جسد رو شناسایی هم میکنن، متعلق به یک آقای 40 ساله‌ای بود به نام کنت ویدیگر. کنت جزو کارگرهایی بود که توی همون اطراف تو مزرعه ها کار میکرد و خیلی وضعیت مالی بدی داشت، یعنی در این حد که علنا هیچ خونه‌ای نداشتش که توش زندگی کنه. این موضوع میگذره چون جسدی که پیدا شده بود حالا متعلق به یک مرد کارگری بود که خیلی هم توی قشر مرفه و آنچنانی جامعه نبود. نیروهای پلیس هم پرونده رو میبندن، یعنی اصلا دیگه براشون مهم نبود حالا اوکی به چه دلیل این جسد اومده توی اون قبر، با اینکه وضعیت سر اون جسد هم خیلی وضعیت آشفته‌ای داشت، متلاشی شده بود سرش. 5 روز بیایم جلو. این 5 روزی که ما زدیم جلو، کارگرهایی که داشتن توی زمینهای اطراف کار میکردن یک جسد دیگه پیدا میکنن. در کمال تعجب وقتی به نیروهای پلیس میگن، نیروهای پلیس نمیان دخالت کنن، میگن جسد یه دونه از همین کارگرای بی خانمان دیگه، مست کرده توی درگیری، حالا زدن کشتنش یا اصلا افتاده مرده، اووردوز کرده از زیاد از حد مشروب خوردن، هرچی، به ما ربطی نداره. چند ساعت بعد بقیه کارگرها جسد سوم رو پیدا میکنن، جسد یک مرد دیگه که اون هم دقیقاً توی یک چاله‌ای حفر شده بود.
هر سه تا قربانی‌ها جزو کارگرهای مزرعه‌های اطراف بودن. هر سه تاشون به یک شیوه به قتل رسیده بودن، یعنی دستاشون روی سرشون بود، توی چاله جسدشون انداخته شده بود و به سرشون با یک شیء تیزی، یک چاقوی خیلی تیزی ضربه وارد شده بود، در حدی که سرشون داشت کامل از هم جدا میشد. سرشون خیلی شکافته بود. الان سه تا جسد پیدا شده و دیگه نیروی پلیس مجبوره که یه افسر بفرسته برای تحقیقات بیشتر. این افسر میاد یه ذره با اطرافیان صحبت میکنه و یه چیزی رو از همه میشنوه. همه یه وانت مشابهی رو توی اون چند روز اخیر اون اطراف دیده بودن. این وانت متعلق به یک آقایی بود به نام خوان یا هوان یا هوانا، که من همون خوان صداش میکنم چون فکر میکنم به زبان فارسی ما گوشمون به این کلمه بیشتر آشنا باشه. این آقای خوان توی چند روز اخیر با وانتش توی اون مناطق دیده شده بود و خب این یعنی که الان مظنون اصلی دیگه، پلیس باید بره سراغ این آدم. اما نمیره. کلانتری اصلا تمایلی نداشت که بره دستگیری برای شخصی انجام بده یا اینکه بفهمه تعداد واقعی قربانی‌ها چقدره، آیا قربانی‌های دیگه‌ای هم میتونه پیدا کنه، اصلا داستان این قتل‌ها چیه. هر چقدر کارگرهایی که توی اون منطقه بودن میرن با نیروی پلیس صحبت میکنن، میگن که ببین تا الان 3 تا جسد کشف شده که همشون از قشر ما بودن، از قشر کارگران بودن و ممکنه جسدهای بیشتری پیدا شه، جون ما در خطره. نیروی پلیس علنا اهمیتی نمیده، میگه حالا اوکی بعداً سرچ میکنیم. پس کارگران نمیتونستن وایسن به امید تحقیقات پلیس، خودشون جستجو رو شروع میکنن. دسته دسته جدا میشن تا منطقه رو بیشتر بگردن به امید اینکه شاید بشه قبرهای بیشتری پیدا کنن. بعد از چندین ساعت جستجو اونا 6 تا جسد دیگر رو توی همون باغ‌ها دقیقاً کنار هم پیدا میکنن. تمام این جسدها از ناحیه سر بهشون چاقو خورده بود و بعضیاشون هم مشخص بود که مورد اصابت گلوله قرار گرفتن. خیلی از این جسدها شلوار نداشتن یا در حالی که شلوارشون اومده بود پایین تا پایین زانوهاشون دفن شده بودن. این اجساد توسط خود محلی‌ها شناسایی شدن و وقتی که محلی‌ها و بقیه کارگر اومدن نگاه کردن فهمیدن تمامشون از همون کارگرهای مزرعه هن. باز دوباره یه چیزی که محلی‌ها خیلی با هم میگفتن، کارگران میگفتن، این بود که خیلی هاشون دیده بودن این افراد قبل از اینکه ناپدید بشن، مفقود بشن، با خوان در ارتباط بودن، یا برای خوان کار میکردن و یا آخرین بار سوار ماشین خوان شده بودن. دیگه با این تعداد جسد نیروهای پلیس نمیتونستن یه گوشه بشینن و به روی خودشون نیارن. مجبور میشن که تحقیقاتشون رو آغاز کنن. شروع میکنن به گشتن بیشتر و چند تا گور تازه دیگه هم پیدا میکنن. این قبرها مشخص بود که فقط چند روز از کندن و پر کردنشون میگذره و خیلی لوکیشناشون پراکنده بود، اما همشون تو همون باغ‌ها بودن. از چه نظر میگم لوکیشناشون پراکنده بود؟ مثلا بعضیاشون کنار یه سری درخت خاک شده بود، بعضیاشون کنار بوته، بعضیاشون سر مزرعه بود اون حفره ها، بعضیاشون ته مزرعه. نیروهای پلیس تا الان در مجموع 25 تا جسد کشف کرده بودن. این تعداد جسدی که پیدا کرده بودند 2 برابر تعداد اجسادی بود که خفه کننده بوستون، پرکارترین و شناخته شده ترین قاتل سریالی آمریکایی تا اون زمان، به قتل رسونده بود. برای بازرسا و نیروهای پلیس کار سختی نبود که تمام این قتل‌ها رو به یک نفر ربط بدن: خوان کرونا. سوای این که محلی‌ها گفته بودن آخرین بار بعضی از این مقتولین رو با خوان دیده بودن یا بعضی از این مقتولین برای خوان کار میکردن، یه چیز دیگه هم بود که خیلی تابلو بود و نمیشد شما دنبال خوان نری. اونم این که وقتی مقتولین رو از قبرها کشیدن بیرون، توی جیباشون یه سری متن و رسید پیدا کردن که زیرشون اسم خوان کرونا ثبت شده بود. به همین راحتی پلیسا هجوم میبرن به خونه خوان و شروع میکنن اینچ به اینچ خونش رو گشتن. چیزهای عجیبی پیدا میکنن. من میخوام چیزایی که پیدا کردن رو دونه دونه بهتون بگم. یه قمه 18 اینچی پیدا میکنن. این قمه رسما آغشته به خون بود.
چاقو پیدا میکنن، چاقو هم خونی بود. تفنگ و مهمات پیدا میکنن، مواد حفاری پیدا میکنن و یک عالمه شعر که این شعرها در وصف همجنسگرایی نوشته شده بود، سروده شده بود. این شعرها خیلی مشابه چیزی بود که توی جیب یکی از کارگرها پیدا کرده بودن. یادتونه گفتیم اولین جسدی که پیدا کردن تو جیب اون یه شعری دیدن شعر همجنسگرایی. اون زمان هم خب همجنسگرایی غیر قانونی بود، اصلا محل نمیذاشتن به چنین قتل‌هایی. اصلی ترین مدرکی که پیدا میکنن نیروهای پلیس یک دفتر بزرگ آبی رنگ بود که 34 تا اسم مردونه داخلش بود با تاریخ. اسم این مردها چه اسمهایی بود؟ همه کارگرهای مهاجری بودن که توی مزرعه‌های اون اطراف، باغ‌های اون اطراف کار می‌کردن و بیشتر این کارگرها استخدام خوان بودن، برای خوان کار می‌کردن یا زیر نظارت خوان. این دفتر هم پر از لکه‌های خون بود. وقتی شما صفحه‌های مختلفش رو ورق می‌زدید، پیج‌های مختلف رو می‌دیدید، مشخص بود که یه دست خونی ورق زده یا یک دستی که آغشته به خون بوده تلاش کرده که یه متنی رو، تاریخی رو، اسمی رو بنویسه. اجساد رو میبرن به پزشکی قانونی تا با این اسامی که پیدا کردن توی این دفترچه تطبیق بدن. خوان هم دستگیر میشه. خیلی از این اسامی جسدهایی بودن که اسمشون توی دفتر نوشته شده بود، اما هویت 4 تا از قربانی ها رو هیچ وقت نتونستن کشف کنن. این خبر به سرعت توی منطقه و حتی شهرهای اطراف پیچید. خب قتل‌های واقعا وحشتناکی بود و در کمال تعجب بیش از 1500 نفر با مقامات، با نیروی پلیس تماس برقرار کردن، اومدن اداره پلیس اسامی عزیزان و گمشده هاشون رو، عزیزانی که مفقود شده بودن و هیچ خبری ازشون نداشتن، به پلیس میدادن به امید اینکه شاید این 4 تا جسدی که هویتش پیدا نشده عزیز اونا باشه. ولی خب واقعا شناسایی کار سختی بود. خوان بعد از دستگیری ادعای بیگناهی میکنه. برای نیروهای پلیس هم خیلی سخت بود که آیا واقعا خوان مردیه که این قتل‌ها رو انجام داده؟ خوان یک آدم خیلی عادی بود، یک سرکارگر خیلی نرمالی بود که صاحب خانواده و فرزند بود. یک مرد معمولی، یک مرد سخت کوش با یک همسر و 4 تا دختر. باورش خیلی برای نیروهای پلیس سخت بود که بتونه چنین قتل‌هایی انجام بده. بریم تا ببینیم اصلاً خوان کیه. خوان والیجو کرونا یا همون خوان توی 7 فوریه 1934 در مکزیک به دنیا اومد. توی یک خانواده بسیار شلوغی متولد شد. 9 تا خواهر و برادر تنی داشت و 3 تا برادر ناتنی. توی دوران کودکیش به شدت شیفته فرهنگ آمریکایی شده بود. تلاش میکرد انگلیسی صحبت کنه، رفتار آمریکایی ها رو تقلید کنه، برنامه‌های آمریکایی رو ببینه، لهجه انگلیسیش با لهجه آمریکایی های یکی باشه. حتی مدل لباس پوشیدنش هم اصلاً مطابق با بچه‌های همسن و سال اون زمان خودش نبود و فرق داشت. دلیل این شیفتگی خوان به فرهنگ آمریکایی هم یکی از برادرهای ناتنیش بود که چند وقت پیش مهاجرت کرده بود به آمریکا، کالیفرنیا، و مدام میومد برای خوان این چیزها رو تعریف میکرد. میگفت آره آمریکا خیلی بزرگه، آمریکا خیلی خیابوناش رنگارنگ‌تره، آمریکا جمعیت بیشتری توش زندگی میکنه، مغازه هایی که اونجا میبینی خیلی پرزرق و برق‌ترن، بیشترن. خب شنیدن این تغییرات برای خوانی که توی یک روستا به دنیا اومده بود، توی یک خانواده بسیار شلوغ و البته فقیر داشت زندگی میکرد، مثل زندگی در یک رویا بود. میشه گفت به معنای واقعی خوان تمام دوران کودکی و نوجوانیش رو با رویای زندگی در آمریکا میگذرونه تا اینکه 16 سالش میشه و دیگه نمیتونه تحمل کنه. دبیرستانش رو رها میکنه و بدون اینکه مدرکش رو بگیره از مرز به آمریکا عبور میکنه به صورت قاچاق و توی 3-4 ماه اولی که پاش رسیده بود به آمریکا، از اونجایی که خب غیر قانونی هم مهاجرت کرده بود و سنش هم خیلی کم بود، نمیتونست رسمی بره جایی مشغول به کار شه، شروع میکنه به عنوان یک کارگر برای بقیه کار کردن، مشغول چیدن هویج و خربزه میشد.
اما چیزی رو که خیلی سفت و سخت ادامه میده زبان انگلیسیش بود. حتی برای اینکه زبانش رو بتونه حرفه‌ای جلو ببره به مدرسه شبانه روزی مراجعه میکنه، ثبت نام میکنه تا اینکه کامل بتونه تسلط عالی به زبان انگلیسی داشته باشه. اما زندگی توی کالیفرنیا سخت بود، مخارج بالا بود. خب به هر حال یه ذره همه چیز قانونی تر بود. هر لحظه ریسک این وجود داشت که یکی از صاحب کاراش بره و به نیروی پلیس خبر بده که یک مهاجری وجود داره که غیر قانونی وارد خاک آمریکا شده و بیاین دستگیرش کنین. برادرش بهش یک پیشنهادی میده، میگه برو به شهر یوبا، شهری که ما هم اول پرونده داخلش بودیم. میگه برو اونجا مزرعه ها بیشتره و به نیروی کارگر بیشتر نیاز دارن، به علاوه اینکه چون یک شهر خیلی کوچیکیه مخارجت هم میاد پایین و از چشم نیروهای پلیس هم بیشتر میتونی پنهان شی. وان این کارو میکنه، به یوبا نقل مکان میکنه، تو همون بعد به ورودش کار پیدا میکنه، به عنوان کارگر مشغول به کار میشه و حالا که یه سر و سامون و روتینی زندگیش گرفته بود، یه پول بخور و نمیری میگرفت، یک شغلی داشت، اصرار خانواده‌اش توی نامه ها به خوان شروع میشه که تو چرا ازدواج نمی‌کنی؟ الا بلا تو باید ازدواج کنی، چرا تنهایی؟ پس کی میخوای یه سر و سامونی به زندگیت بدی؟ تا کی میخوای مجرد بمونی؟ و از این اصرارهای سمی که هنوز هم ما از سمت خیلی از خانواده ها میبینیم. پس با یکی از محلی های اونجا آشنا میشه، خانومی به نام گابریلا هرموسیلو. اما زندگی خوان با گابریلا قرار نبود خیلی خوب پیش بره. زندگی قرار بود ابعاد اصلی و دارک خودش رو به خوان نشون بده. سال 1955 یک سیلی توی شهر یوبا اتفاق میفته که باعث میشه 38 نفر در پی این سیل جونشون رو از دست بدن. خیلی از این اشخاصی که میمیرن کارگرهای مهاجری بودن که از مکزیک به صورت غیر قانونی اومده بودن، وارد خاک آمریکا شده بودن و در تلاش بودن که بتونن یه زندگی نرمال، یک زندگی آرومی رو برای خودشون بسازن، اما حالا توسط سیل جونشون رو از دست داده بودن. این اتفاق، این سیل تأثیر خیلی عمیقی روی خوان داشت و این رو هم من بهتون بگم، خوان از بچگی به شدت از آب میترسید. خوان دچار یک فروپاشی روانی شد، به این باور رسیده بود که همه مردن، همه قراره بمیرن و ارواح این مرده ها دارن میان سمت من. علنا این باور رو پیدا کرده بود که روح افرادی که توی این سیل مردن صبح تا شب من رو دنبال میکنن و من توسط این ارواح احاطه شدم. این ارواح دست از سر من بر نمیدارن. این رو هم بگم، خوان از قبل هم خلق و خوی عجیب و البته عصبانی و روان پریشی از خودش نشون داده بود. مثلا توی زندگیش با گابریلا بسیار مرد خشنی بود، دست بزن داشت، بچه هاشون رو هم کتک میزد و این آسیب ها انقدر گاهی زیاد میشد که خانواده‌اش مجبور بودن خوان رو به یک تخت ببندن یا توی یک اتاقی حبس کنن. نه به خاطر اینکه حبس شه، به همسرش یا به فرزنداش آسیب نزنه، به خاطر اینکه گاهی اوقات انقدر شدت این خشونتش زیاد میشد که حتی میخواست به خودش هم آسیب بزنه، خودزنی میکرد و یا تمایل داشت که جون خودش رو بگیره. برای همین توی چنین شرایطی وقتی به این درجه از خشونت میرسید دستاشو از پشت میبستن یا توی یک اتاقی حبس میکردن تا یه مقدار کول داون شه، آروم شه و بعد حالا بتونه از اون لوکیشن بیاد بیرون. وضعیت روانی خوان هی داشت روز به روز بدتر و بدتر میشد، در حدی که برادرش تصمیم میگیره خوان رو ببره به یک بیمارستان روانی نشون بده، اونجا بسترش کنه. بعد از معاینه های اولیه میفهمن که اون واکنش های اسکیزوفرنی و همینطور پارانوید داره از خودش نشون میده و فکر میکنید چی کار میکنن برای درمانش؟ 23 بار شوک الکتریکی به عنوان درمان براش انجام میدن. در عرض 3 ماه 23 بار شوک الکتریکی دادن. خب تبعات خیلی افتضاح‌تری رو میتونه به همراه داشته باشه. بعد از 3 ماه هم گفتن خب این آدم دیگه بهبود پیدا کرده و میتونه که مرخص شه.
من یک توضیح کوتاهی در رابطه با این شوک‌های الکتریکی که در زمان قدیم خیلی رایج بود و امروزه بسیار کم استفاده میشه بهتون بدم. حتی در بعضی از ایالت‌ها، شهرها و کشورها این شوک‌های الکتریکی کلاً غیر قانونی اعلام شده. زمان قدیم وقتی این شوک‌ها رو می‌خواستن به آدم‌ها بدن، معمولاً بدون شل کننده عضلات استفاده می‌کردن این شوک‌ها رو که خب این کار منجر به تشنج در شخص بیمار میشد. به خاطر علم و دانش پایینی که داشتن دوزهای بالای برق رو به بیمارها میدادن یا خیلی اوقات حتی با آگاهی این کار رو میکردن، ولی برای این میکردن که اون مریض فقط بخوابه، از حال بره، بیهوش شه و اونا بتونن برن به بقیه مریضا و بقیه کاراشون برسن. همینطور ساید افکت های این شوک الکتریکی خیلی زیاد بود. مثلا خیلی وقتها باعث حالت تهوع میشد، سردرد، خستگی، گیجی و حتی از دست دادن بخش هایی از حافظه. حالا این ساید افکت ها میتونست تا چند ساعت بعد از شوک های الکتریکی بمونه با طرف، برای بعضیا بعد تا چند روز، برای بعضیا تا چندین ماه و برای بعضیها دائم. این رو هم بگم اون زمان اینطوری بود که تا می‌دیدن یکی مشکلات روانی داره سریع بهش شوک الکتریکی میدادن، دکتری همچین چیزی رو تجویز میکرد. اما امروزه ثابت شده که شوک الکتریکی ممکنه برای همه افراد سازگار نباشه، مناسب نباشه و برعکس خیلی هم تاثیر سو و عکسی داشته باشه. خیلی وقتها بیمارها بعد از گرفتن این شوک‌های الکتریکی تا روزها با خودشون درد رو همراه داشتن، ترس و اضطرابشون بیشتر میشد، حتی شکستگی استخوان براشون به وجود می اومد. و خب حالا تا حد زیادی با این عوارض جانبی شوک‌های الکتریکی آشنا شدید دیگه. برای چی تمام این توضیحات رو بهتون دادم؟ برای اینکه بتونید تصور کنید خیلی وقتها آدم سالمش وقتی وارد بیمارستان‌های روانی میشد بعد از گرفتن شوک‌های الکتریکی دیوونه میومد بیرون. حالا شما فرض کنید یه کسی مثل خوان که رفتار روانپریش از خودش نشون میداد، توهم میزد، خیلی عصبانی بود، خشم نشون میداد به خانواده‌اش و حتی سلف اینجوری، یعنی تمایل داشت که به خودش هم آسیب برسونه. رفته توی بیمارستان روانی 23 بار شوک الکتریکی گرفته و حالا اومده بیرون. اما ورودش به بیمارستان روانی سوای شوک‌های الکتریکی یک بدی دیگه‌ای هم داشت. به خاطر اینکه وارد این بیمارستان روانی شده بود و مجبور بودن تمام اطلاعات شخصی و دیتیلزش رو بگیرن، نیروهای پلیس فهمیده بودن که این شخص به صورت غیرقانونی الان توی آمریکا هست و این میشه که اخراجش میکنن. میگن باید برگردی به مکزیک. خوان برمیگرده به مکزیک. اما چند وقت بعدش توسط گرین کارت میتونه دوباره وارد آمریکا شه. خب به خاطر اینکه یک ازدواجی داشت با زنش و میتونه دیگه حالا به صورت قانونی حضور داشته باشه در آمریکا. قوانین گرین کارت هم کلا اون زمان خیلی راحت تر از امروز بود. اطرافیان خوان رو یک کارگر بسیار سخت کوش و زحمتکش میشناختن و انقدر هم توی کارش جدی بود که بالاخره میتونه ترفیع بگیره. بعد از سالها تلاش از کارگر مزرعه ترفیع میگیره به یک سرکارگر. اما همسرش نمیتونست زندگی با خوان رو ادامه بده. خب ما میدونیم بعد از اینکه از بیمارستان روانی اومد بیرون هیچ تغییری توی رفتارش به وجود نیامد، حتی بدتر هم شده بود. همسرش هم به خاطر این موضوع از خوان جدا میشه، طلاقش میده. میگه من نمیتونم این حجم از خشونت رو واقعا تحمل کنم. برسیم به سال 1960 که خوان با همسر دومش گلوریا ازدواج میکنه و توی این ازدواج 4 تا بچه هم به دنیا میارن، 4 تا دختر. این بار توی ازدواج دومش حالا سوای این که گاهی اوقات یهو خلق و خوش عوض میشد، اما به طور کل آرومتر بود نسبت به ازدواج اولش. با همسرش آرومتر رفتار میکرد، با دخترهاش آرومتر رفتار میکرد. میشه گفت زندگی و رفتارش یک پایداری نسبتاً معمولی داشت. بریم وارد یک کافه‌ای بشیم. کافه‌ای که معمولاً پاتوق افراد کارگره، قیمت مشروبهاش ارزونه، محیطش خیلی محیط آنچنانی و لکشری و گرونی نیست و مردها بعد از اینکه تایم زیادی و حالا توی زمین‌های مختلف، زمین‌های کشاورزی، باغ‌ها کار کردن، میان یه مشروبی بگیرن، یه آبجویی بگیرن، بخورن، خستگیشون در بره.
یه مردی به نام خوزه از دستشویی این کافه میاد بیرون، در حالی که همینطوری از سرش داشت خون میریخت روی زمین و لباساش و فریاد میزنه، میگه یک نفر تلاش داشت با قمه به من حمله کنه. خوزه شخص مهاجم رو ندیده بود، اما میره پیش نیروی پلیس شکایت ثبت میکنه و از صاحب کافه هم شکایت میکنه. میگه که این چه کافه‌ای شماها دارید که توش یه نفر راحت با قمه تونسته بیاد و توی دستشویی به من حمله کنه. اتفاقاً چند هزار دلار هم غرامت میگیره. چیزی که این وسط وجود داره، ما داریم از بیرون بهش نگاه میکنیم اما نیروهای پلیس با این زاویه نگاه نمیکنن، اینه که اون روز خوان هم توی اون کافه حضور داشت، با یک قمه هم نشسته بود و خب خوان مظنون اصلی پرونده ماست به خاطر یک عالمه قتل هایی که وقتی جسدها رو نیروی پلیس پیدا کرده به سرشون با یک شیء تیز ضربه خورده، سرشون از هم شکافته و احتمالاً خوان تلاش داشته که این آدم رو هم به قتل برسونه. اما خوزه خوش شانس بوده، زرنگ بوده، تونسته فرار کنه. قرار نبود خوان بتونه زندگی آرومش رو تا همیشه ببره جلو. دوباره مارچ سال 70 به خاطر رفتارهای اسکیزوفرنی توی بیمارستان روانی بستریش میکنن. بستری میشه، چند بار شوک الکتریکی دریافت میکنه و آزاد میشه. وقتی که میاد بیرون، خب مثل همیشه برمیگرده سراغ کارش، اما حالا کارش رو هم از دست داده بود. توی اون سالها مکانیزیشن کشاورزی داشت افزایش پیدا می‌کرد و این به این معنا بود که خوان و خیلی نیروهای انسانی دیگه شغلشون رو از دست داده بودن. یه توضیح کوچیک هم راجع به این موضوع بهتون بدم برای افرادی که اگر تاریخچه مکانیزیشن کشاورزی رو نمیدونن. تا دهه 60 اکثر عملیات داخل مزرعه و کارهای حمل و نقل با استفاده از حیوانهای بارکش و توسط آدمها انجام میشد. اما توی این دهه تراکتور اختراع میشه و حالا ماشین آلات جای نیروی انسانی و حیوانی رو میگیره. به همین دلیل خوان و خیلی های دیگه از کار بیکار میشن. خوان تمام عمرش فقط کارگری کرده بود و هیچ هنر یا استعداد دیگه‌ای نداشت، نمیتونست برای هیچ کار دیگه‌ای اپلای کنه. الان هم شرایط یه جوری بود که هیچ کس بهش هیچ جا کار نمیداد. میگه من مشکل روانی دارم و نیاز به بیمه دارم، نیاز دارم که دولت من رو حمایت کنه. من به خاطر منتال هلتی که دارم نمیتونم برای خودم درآمدزایی داشته باشم و در کمال تعجب این درخواستش رد میشه. نمیدونم خب این منتال هلت اینشورنس رو به کیا میخواستن بدن، چون خوان قطعا یکی از همون آدمهایی بودش که نیاز داشت به چنین بیمه‌ای. به هر حال رد میشه، بهش نمیدن و این باعث میشه که عصبانیت خوان چندین و چند برابر بیشتر شه. یک سال بعد، همون سالی بود که نیروی پلیس 25 تا جسد پیدا میکنه، در حالی که بعضی هاشون سرشون خیلی شکاف برداشته بود، تو وضعیت خیلی بدی دفن شده بودن. در بعضی از منابع من ذکر کرده بودن که برخی از اجساد تیکه تیکه بود، برخی از اجساد نه. توی منابع دیگه هم به این موضوع اشاره نکرده بودن، اما این شکاف روی سر همشون یکسان بود و تمام شواهد هم از سمت پلیس فقط و فقط به یک نفر ختم میشد: خوان کورونا. خاطرتون هست گفتیم توی ازدواج دومش سطح و میزان خشونتی که نشون میداد کمتر بود؟ خب فکر میکنید دلیلش مثلا چی میتونسته باشه؟ به خاطر این بودش که خوان آروم گرفته بود، به خاطر این بودش که خوان تونسته بود یک منتال استیبیلیتی پیدا کنه؟ نه، به خاطر این بود که خوان الان یک روش جدید برای ابراز خشمش پیدا کرده بود. اون روش جدید انجام قتل‌های زنجیره‌ای بود. روش کار خوان به این صورت بود: میرفت کارگرهای مهاجر رو پیدا میکرد، کارگرهایی که غیر قانونی مثل خودش توی جوونیاش وارد خاک آمریکا شدن، مدارک ندارن، غیر قانونی دارن زندگی میکنن، نمیتونن خیلی چیزا رو برن به نیروی پلیس گزارش بدن. بهشون پیشنهاد کار میداد، بهشون تجاوز میکرد و بعد به قتل میرسوندشون.
این کارگرا انقدر وضعیت زندگیشون افتضاح بود که بیشترشون حتی یک خونه، یک سرپناه، سقف از خودشون نداشتن تا برن و اونجا شب به شب بخوابن. و یا اینکه خیلیاشون درگیر اعتیاد به الکل بودن. هدفشون از کار کردن این بود که فقط یه حقوق ناچیزی بگیرن تا بتونن باهاش یک مشروب ارزون قیمتی بخرن و به نوشیدن ادامه بدن. یادتونه گفتیم نیروی پلیس توی خونه خوان یک قمه پیدا میکنه و یک چاقو. آثار بریدگی یا آسیب دیدن توسط این قمه و چاقو روی بدن تمام مقتولین وجود داشت. اون شکافی که روی سر مقتولین به وجود اومده بود که کامل مشخص بود به خاطر همون قمه، توسط همون قمه ایجاد شده بود. و روی بدن خیلی از این قربانی ها هم شما جای زخم های چاقو رو میدیدین. تک و توک دیده شده بود که خوان از تفنگ هم استفاده کرده بود برای شلیک به قربانی هاش. قبل از اینکه قربانی ها رو پیدا کنه میرفت براشون یک چاله‌ای میکند و بعد به قربانی ها حمله میکرد، تجاوز میکرد بهشون، میکشتشون، دستاشون رو در حالی که بالای سرشون گذاشتن توی این حفره ها دفن میکرد و خاک میریخت روشون. و بعدش توی اون دفترچه آبی که پیدا کرده بودن تاریخ و اسم قربانی ها رو یادداشت میکرد. تمام دیتیلز نوع حملش رو هم نوشته بود. بعد از دستگیریش مطبوعات بهش لقب قاتلی با قمه رو دادن. خب ما مدارک به اندازه کافی توی این پرونده داریم. درسته؟ و یک دفترچه‌ای وجود داره که قاتل کاملا توش همه چیز رو نوشته، اعتراف حساب میشه. اما دادگاه‌های خوان قراره خیلی حرص ما رو در بیاره. اولین جلسه دادگاه خوان قرار میشه توی سپتامبر سال 1972 آغاز شه. اما همون جلسه اول دادگاه با مشکل روبرو میشه. چرا؟ خواهر خوان معتقد بود که خوان هیچ گناهی مرتکب نشده، هیچ جنایتی انجام نداده و به خاطر این باورش جلوی در دادگاه روی پله ها دراز کشیده بود، نمیذاش کسی رد شه و میگفت تا برادر من رو آزاد نکنید من از اینجا بلند نمیشم. نیروهای پلیس بعد از چند دقیقه میرسن، خواهرش رو دستگیر میکنن، میبرنش، اما خب خیلی دادگاه رو به هم میریزه، جلسات دادگاه رو به تعویق میندازه این کار خواهرش و یک هیاهویی اونجا به وجود میاره. اما بجز این رفتار خواهرش، تیم دفاعیه خود خوان و دادستانی هم این وسط خیلی حرص ما رو در میارن. به عنوان مثال توی جلسات دادگاه خوان دادستانی شواهد نادرستی رو میاره ارائه میده. چیزهای خیلی مهمتری این وسط وجود داشت، مدارک مهمتری بود، اما من نمیدونم چرا دادستانی به اونها تکیه نمیکنه. آزمایشات پزشکی قانونی به تعویق میفته. در کمال تعجب وقتی نیروی پلیس به اون مراکز روانی که خوان اونجا بستری بود مراجعه میکنن و میگن که پرونده این آدم رو به ما بدید، پرونده پزشکیش رو، اون بیمارستان‌های روانی امتناع میکنن، میگن که نه ما نمیتونیم مدارک بیمارمون رو در اختیار شما قرار بدیم. خیلی عجیبه، یکی از بیمارهای شما به قتل‌های زنجیره‌ای محکومه و الان وقت دادگاهشه و به مدارک روانپزشکیش نیازه، چطور شما میتونید ندید؟ از طرف دیگه هم وکیل خوان تمام مدت داشت اصرار میکرد که نشون بده خوان جنون بهش دست داده، دیوونه است و این قتل‌ها رو همه رو در حالی که جنون بهش دست داده بود انجام داده. بیگناه، دوباره چند ماه بره بیمارستان روانی و بعد آزادانه بیاد برای خودش به عنوان یک مرد آزاد زندگیشو ادامه بده. 1 سال محاکمه و دادگاه‌های خوان طول میکشه تا اینکه ما برسیم به جن 73. بالاخره در انتها اون رو مجرم شناسایی میکنن، اما باز یک مشکل دیگه ای وجود داشت. درست چند وقت قبل مجازات اعدام رو در کالیفرنیا برداشته بودن و این به این معنی بود که خوان نمیتونست اعدام بگیره. ولی خب اوکی، حالا اعدام نمیتونید بدید، خب حبس ابد بدید. فکر میکنید چه حکمی به خوان میدن؟ میگن باید 25 سال بره زندان. واقعا عجیبه، این آدم این همه انسان رو زده کشته و 25 سال حبس بهش دادن. البته این رو هم در نظر بگیرید تمام مدت خوان میگفت که من بیگناهم.
به هر حال خوان وارد زندان میشه و چند ماه بعد از اینکه داشت دیگه زندگیشو توی زندان میگذروند با یک زندانی دیگه دعواش میشه. در اثر این درگیری 32 تا ضربه چاقو به خوان وارد میشه. در کمال تعجب خوان زنده میمونه، اما یکی از چشماش رو از دست میده. همسر دومش هم توی این تایمی که زندان بود ازش طلاق میگیره. 5 سال بیایم جلو. نیروی پلیس دوباره پرونده خوان رو به جریان میندازه. چرا؟ به خاطر اینکه صدای خیلی ها هم در اومده بود که این آدم قتل‌های زنجیره‌ای انجام داده و فقط 25 سال بهش حکم دادید. اگه بعد 25 سال اومد بیرون و دوباره قتل‌هاشو ادامه داد چی؟ آخه این چه حکمیه؟ نیروی پلیس مجبور میشه پروندهشو دوباره به جریان بندازه و میاد میگه که یه چیزی رو ما توی دادگاه‌ها اصلا بهش تکیه نکردیم. 119 تا شاهد وجود داره که خوان رو دیدن، با مقتولین دیدن، حرف‌هایی دارن، اعتراف‌هایی دارن، شهادت‌هایی دارن که خیلی میتونست توی حکم خوان تاثیر داشته باشه و اصلا اینا رو ما دعوت نکردیم توی دادگاه. پس باید دوباره پرونده خوان به جریان بیفته، دوباره براش دادگاه برگزار شه. دادگاه‌های دوم خوان توی سال 82 مجدد به جریان میفته. تیم وکلای خوان قراره خیلی ما رو سورپرایز کنن. اولین دفاعی که انجام میدن چی بود؟ میان میگن یکی از مقتولین خودش گرایش‌های همجنسگرایانه داشته و تقصیر خودش بوده که به قتل رسیده. اون اگر یک شخص همجنس باز نبود، خوان هم نمیرفت سراغش و خب قتلی هم اتفاق نمیافتاد. واقعا آدم مغزش سود میکشه. یه شخصی به قتل رسیده و تو داری میگی به خاطر گرایش‌های جنسیش مرده، تازه تقصیر خودش هم هست که مرده. سرزنش کردن آدم‌ها به خاطر گرایش‌های متفاوتشون تا کی؟ تازه اگر که واقعا حالا اون آدم گرایشش به همجنس خودش باشه ها، اون که دیگه مرده، ما که نمیدونیم. در ادامه تیم وکلاش گفتن این آدم تمایلات جنسی بیمارگونه داشته، این تمایلات جنسیش رو اومده به خوان بیان کرده و یک خشم شیداگونه‌ای به خوان دست داده، باعث شده که قتل صورت بگیره. خیلی خوب، باشه، اوکی. 24 تا قتل دیگه چی؟ این یه دونه ای اصلا میگیم اینطوری بود. بقیه چی؟ بعد از این ادعای وکلاش خود خوان هم میره توی جایگاه شروع میکنه صحبت کردن و میگه که بله، من اصلا این قتل ها رو انجام ندادم، یه سری آدم دیگه قتل ها رو انجام دادن، انداختن گردن من. اما مدارک، شواهد و شهادت دادن شاهدین توی دادگاه خیلی بیشتر از اون چیزی بود که هیئت منصفه بتونه قشنگ این چرت و پرت ها رو به قول خودمون باور کنه. پس دادگاه دومش هم به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه. البته نتیجه برای خود خوان، چون توی دادگاه دومش به این نتیجه میرسن که باید به این آدم حبس ابد بدن. خب همون دادگاه دوم براش برگزار نمیشد، بهتر هم بود. خوان این بار دست از پا دراستر میره زندان، در حالی که 25 سال حکمش تبدیل شده بود به حبس ابد و دیگه چیزی برای از دست دادن نداشت دیگه، تا سال 2011. سال 2011 میاد به نیروهای پلیس میگه من میخوام به قتل هام اعتراف کنم. ببینید تا سال 2011 اعتراف نکرده بود، یعنی میگفت من این قتل ها رو انجام ندادم، یکی دیگه کرده، و از این حرف های بی پایه و اساس. اعتراف کردنش هم واقعا به روش خودش خیلی افتضاح بود. تمام مدت قربانی ها رو با الفاظ رکیک و زشت توصیف میکرد و یه حرف عجیبی میزنه. میگه که تمام این مردها قصد داشتن به من تجاوز کنن، برای همین من مجبور شدم بکشمشون. اوکی، ما حرف تو قبول میکنیم. یه سوالی پیش میاد. تو از کجا میدونستی یکی قراره بیاد به تجاوز کنه که تو هم قراره از خودت دفاع کنی و در دفاع از خودت اون آدم رو به قتل برسونی که از قبل رفتی براش قبر کندی؟ هان، اینو از کجا میدونستی؟ مورد بعدی، چرا نامه‌های عاشقانه با اشخاصی که قرار بود در آینده به تو تجاوز کنن رد و بدل می‌کردی؟ مورد آخر، چرا همه مردا توی اون روستا دنبال این بودن که بیان به تو تجاوز کنن؟ احساس نمی‌کنی این تو بودی که توی اون روستا دنبال این بودی به همه مردا تجاوز کنی؟ این تئوری فکر نمی‌کنی با عقل بیشتر جور در میاد؟ حتی در کمال تعجب وقتی انتهای اعترافاتش ازش میپرسن که
پشیمون هستی الان این همه آدم رو به قتل رسوندی در گذشته؟ ناراحتی از این کارت؟ برخلاف خیلی از قاتلینی که ما با هم بررسی کردیم، میگه نه، اونا یه مش کارگر الاف و بیکار و مفتخور بودن و منم دیدم فقط و فقط باید برم یه قمه بخرم کار رو شروع کنم. پس این کار رو هم انجام دادم، رفتم قمه خریدم و شروع کردم به کشتنشون و اگرم دستگیر نمی شدم شاید تعداد بیشتری رو هم می کشتم. بله، این بود از اعتراف‌های خوان. اعتراف‌هاش هم با فوش بود، اعتراف‌هاش هم با الفاظ رکیک بود، با متهم کردن قربانی‌ها، با انداختن تقصیرها گردن اشخاصی که واقعاً بی‌دلیل به قتل رسیدن. بی‌دلیل که خب چه عرض کنم، به خاطر اینکه تو میل و گرایش جنسیت رو بتونی ارضا کنی. خوان 4 مارس سال 2019 در حالی که 85 سالش بود به مرگ طبیعی توی زندان از دنیا رفت. درسته که بالاخره در انتها سال 2011 به قتل‌هاش اعتراف کرد، ولی اعتراف کردنش هم به درد خودش میخورد. تا سال 73 که جنایات یک قاتل سریالی دیگه کشف شد که من حالا این قاتل رو هم در آینده کاور خواهم کرد. جنایت‌ها و قتل‌های خوان کرونا جزو بدترین قتل‌های سریالی در تاریخ آمریکا شناخته شده بود، تا اینکه حالا یک قاتل سریالی دیگه میاد این رکورد رو از دست خوانا میگیره. با وجود نشونه‌های خیلی واضحی که توی این پرونده وجود داشت، از همون ابتدا نیروی پلیس میتونست خیلی سریعتر عمل کنه، نیروی پلیس میتونست خیلی دقیقتر بره جلو، اما فقط و فقط 28 جسد رو پیدا کردن. ببینید در بعضی منابع گفتن 28 تا جسد پلیس پیدا کرده، خوان 28 نفر رو به قتل رسونده. در بعضی منابع گفتن 25 نفر رو به قتل رسونده. نمیدونم چرا این تفاوت عدد وجود داره. اگه یادتون باشه گفتیم پلیس هویت 3 الی 4 نفر رو نتونست هرگز کشف کنه دیگه. حالا این افرادی که هویتشون کشف نشده رو تو دسته‌بندی قتل‌های خوان قرار ندادن یا هر چیز دیگه‌ای هست نمیدونم، اما چیزی که خیلی این وسط واضحه توی دادگاهاش بازی خیلی در اومد برای پیدا شدن مدارک، با اینکه همه چیز خیلی شسته رفته بود و حتی خود نیروی پلیس هم بسیار توی این پرونده کم کاری کرد. نیروی پلیس میتونست جستجوی بیشتری انجام بده اما این کار رو نکرد. چرا؟ چون میترسیدن که تعداد اجسادی که پیدا میکنن، تعداد افرادی که توسط خوان به قتل رسیدن خیلی بیشتر از اون چیزی باشه که بتونن به مردم بگن، بتونن توی رسانه ها بگن و خب ممکنه تاثیر خیلی بدی توی جامعه داشته باشه. شاید هم واقعا جسدهای دیگه‌ای رو پیدا کردن اما به هیچ عنوان رسانه‌ایش نکردن، چون خوان خیلی وقت بود به عنوان سرکارگر مشغول کار بود. خیلی وقت بود توی اون منطقه کارگرها رو به کار میگرفت، بهشون کار پیشنهاد میکرد و تعداد مفقودی ها توی اون مناطق عددش وقتی من داشتم تحقیق میکردم برای اون سالها خیلی بیشتر از 20 تا و 30 تا بود. پرونده خوان والیجو کرونا به اتمام رسید. یکی دیگه از هزاران قاتل های سریالی که ما با هم توی این چنل بررسی کردیم. اگر تا همینجا با من همراه هستید یعنی خیلی باحالید. خیلی باحالید. یادتون باشه. ممنون بابت تمام حمایت هاتون. برای من حتما کامنت بذارید. دوست دارم نظرتون رو در رابطه با قاتل قمعی امروزمون بدونم. اگر فراموش کردید که ویدیو رو لایک کنید، الانم دیر نیست. همین الانم میتونید دکمه لایک رو بزنید و اگر هنوز سابسکرایب نکردید یادتون باشه که خوش اومدید به این چنل و باعث خوشحالی و افتخار من و بقیه اعضای این چنل اگر به جمع ما اضافه شید. مراقب خودتون باشید تا یک پرونده برگریزون دیگه.